سلام دوستان، مهدی هستم. با آموزش ساخت قالب اینستاگرام همراه شما هستم. پس با من همراه باشید و این ویدیو رو از دست ندید. خب قبل از هر چیز ما نیاز به برنامه هایی داریم. ما با برنامه فتوشاپ در PC کار میکنیم که این رو میتونید از گوگل و مارکت های مختلفی که توی PC قرار دارن دانلود بکنید. خب میریم وارد برنامه بشیم. خب دوستان، وارد برنامه فتوشاپ میشیم. از قسمت بالا گزینه فایل رو میزنیم و نیو رو انتخاب میکنیم. از این قسمت گزینه رو روی پیکسل قرار میدیم. سایز 1080 در 1080 رو تاگ میکنیم و گزینه کریت رو میزنیم. خب در این قسمت ما با ابزار شیپس میایم بالای کارمون رو انتخاب میکنیم و یک شکل رو میکشیم. حالتهای مختلف داره و با سلیقه خودتون میتونید طراحی بکنید، رنگهای مختلف یا از گرادیانت استفاده بکنید که به کارتون زیبایی میده. از این قسمت خارج میشیم و عین همین باز از ابزار شیپ انتخاب میکنیم و برای پایین کارمون یک مستطیل دیگه انتخاب میکنیم و میکشیم. اگر روی این راست کلیک بکنید میتونید شیپتون رو تغییر بدید. خب ما این کار رو کردیم. حالا میریم از همین قسمت باز با راست کلیک کردن روش ابزار شیپ انتخاب و روی دایره کلیک در این قسمت میایم شیفت رو نگه دارید. سپس با نگه داشتن کنترل تی اون رو کوچیک بکنید و بیارید در وسط قرار بدید. اوکی رو میزنیم. میایم اینجا روش کلیک میکنیم. رنگش برامون مهم نیست چون از اینجا قرار میدیم بدون رنگ و روی این گزینه میزنیم و رنگ دلخواه سیاه باشه یا هر چیزی انتخاب میکنیم. از این قسمت دور حاشیه‌اش کار داریم. به سیاه قرار بدید یا هر چیزی و ضخامتش رو از اینجا میتونید تغییر بدید. میتونیم این حاشیه‌اش رو تکه تکه بکنیم یا روی که میتونید تنظیماتش رو از پایین هم انجام بدید. یا باهاش کار نداریم. اینجا میخوایم که نئونی بشه، برای همین روی این لایه راست کلیک میکنیم. بیلدینگ اوپن رو میزنیم. بیلدینگ اپشن رو میزنیم. میام از قسمت آدر گلو و اینجا تنظیماتی که من قرار دارم رو بذارید. اپاسیتیش رو روی 53، بلد مود رو روی نورمال، بقیه‌ش هم رو که مشاهده میکنید 21 10 50 و بقیه. رنگ رو به دلخواه میتونید انتخاب بکنید. من رنگ رو روی رنگ قرار میدم. تنظیماتش هم رو خودتون میتونید تغییر بدید، زیادش بکنید. این قسمت رو
یا سایزش رو بزرگتر، بستگی به خودتون داره. اوکی رو میزنیم، هم یه ذره این رو کوچیک‌تر میکنیم. بعد باید یک لوگویی رو اینجا وارد بکنیم. جای لوگومون هست اینجا. خب عکسمون رو وارد برنامه میکنیم با درگ اند دراپ یا کشیدن و اینجا وارد کردن. از گوشش میگیریم، کوچیک میکنیم. خب قرار میدیم داخل این کادرمون، کوچیکتر میکنیم. اگر خیلی چیز نشد شیفت رو بگیرید و بکشید از طرفینش تا کاملا منطبق شه. خب حالا میخوایم تایتل اضافه کنیم یا نام پیج. برای همین از اینجا گزینه تایتل رو انتخاب میکنیم یا با کلید تی میایم یک باکسی رو برای نوشتن انتخاب میکنیم. من می نویسم مهدی همانی. بعد اینجا سایزش رو از این قسمت کوچیک میکنیم. روی این دو با کلیک سپس سایز رو تغییر بدید. بله ببینید از اینجا میتونید کشیدگی بین حرفا رو تغییر بدید، کوچیک بکنید، زیاد رنگش رو تغییر بدید. از این قسمت میتونید فونتش رو تغییر بدید. این رو روش دوبار کلیک میکنیم. سایزش رو یک ذره زیاد اینجاشو میکشیم تا بیاد داخل کادر. ابزار سلکت رو انتخاب قرار میدیم وسط کارمون. حالا میتونید خودتون نمانی کنید، این یا روش هم یاد دادم بهتون. این طرف هم متنی که میتونید بنویسید یا لوگوی اینستاگرام اضافه کنید. کلی کارهای مختلف میشه انجام داد که اینها رو خودتون میتونید انجام بدید. پایین هم متنی که در مورد پستتون هست رو میتونید بنویسید. اینجا یه نکته‌ای که هست یادتون نره، اینجا لایه اول که بک‌گراند رو از دیر خارج بکنید و این قفلش رو روش بزنید و گزینه دلت رو بزنید تا پاک بشه. میتونید شکل های مختلف دیگه ای رو هم اضافه بکنید. خب در آخر هم برای خروج گرفتن از قسمت فایل میایم روی اکسپورت میزنیم. کلیک اکسپورت از PNG رو بزنید و محلی رو برای ذخیره و اکسپورتش انتخاب و از اون استفاده بکنید. خب دوستان این آموزش به پایان رسید. ممنون که با من بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما اون پایین سابسکرایب بکنید،
لایک هم یادتون نره. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردین. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.